8 تا از بهترین خواص سیاه‌دانه که حتما باید بدونید. هلو گایز، چطورید بچه‌ها؟ داخل این ویدیو سعی می‌کنیم که با هم به 8 تا از فوق‌العاده‌ترین خواص سیاه‌دانه بپردازیم و این سیاه‌دانه رو با هم بررسی بکنیم. سیاه‌دانه به عنوان یکی از قدیمی‌ترین و معروف‌ترین گیاهان دارویی شناخته میشه و در طول تاریخ به عنوان درمان بسیاری از بیماری‌ها و مشکلات سلامتی ازش استفاده شده که در ادامه به 8 تا از خواص شگفت‌انگیز این ماده می‌پردازیم. اولین خاصیتی که داره تقویت سیستم ایمنی بدنه. سیاه‌دانه به عنوان یک تقویت کننده سیستم ایمنی بدن شناخته میشه و مصرف مرتب سیاه‌دانه میتونه که به افزایش تولید سلول‌های سفید خون و بهبود عملکرد سیستم ایمنی کمک بکنه. دومین خاصیتش ضد التهاب بودنه. ترکیبات فعال موجود در سیاه‌دانه دارای خواص ضد التهابی قوی هستند. این خاصیت باعث میشه که مصرف سیاه‌دانه در کاهش التهاب‌ها مثل آسم بسیار موثر باشه. میرسیم به گزینه سوم، حفظ سلامت قلب. بر اساس مطالعات صورت گرفته و بر اساس مقاله هایی که توی همین زمینه نوشته شده، سیاه‌دانه میتونه که به حفظ سلامت قلب و عروق کمک بکنه. مورد بعدی کاهش علائم آلرژی توی بدن و سیاه‌دانه میتونه که به کاهش علائم آلرژی مثل عطسه توی بدن کمک بکنه. از مهمترین خاصیت‌های سیاه‌دانه محافظت از کبد و سیاه‌دانه میتونه که به بهبود سلامت کبد کمک بکنه. سیاه‌دانه به خاطر ترکیبات ضد اکسیدانی که داره باعث محافظت از کبد میشه و هر آسیبی هم که به کبد وارد بشه میتونه که ازش جلوگیری بکنه. مثلا آسیب‌هایی که مواد مخدر به کبد میتونن که وارد بکنن. ششمین مورد تسریع فرایند بهبود بخشی و خواص ضد باکتریال و ضد قارچ سیاه‌دانه میتونه که در فرایند بهبود بخشی از بیماری‌ها و زخم‌ها خیلی مؤثر واقع بشه و این مورد رو خیلی تسریع ببخشه. مورد هفتم سلامت پوسته و سیاه‌دانه میتونه که برای حفظ سلامت پوست خیلی مفید باشه و مورد آخر تقویت حافظه و کاهش خستگی ذهن. و بر اساس مورد هشتم یعنی تقویت حافظه و کاهش خستگی ذهن میتونه که برای دانشجویان و دانش آموزان خیلی موثر باشه و اگر که هر کسی میخواد از نظر ذهنی کمی تقویت بشه و بهتر بتونه که امتحانات خودش رو پاس بکنه میتونه که از این ماده استفاده بکنه. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودی. اگر که هر نظری در رابطه با سیاه‌دانه داری به من داخل کامنت ها بنویس تا من اون رو ببینم و همچنین کانالم رو ساب بکن و این ویدیو رو برای دوستات شیر کن.